چی شده؟ دکمه پیراهنم افتاده. بده من بدوزمش. باشه. خاله، چی شده؟ کسی رفته تو اتاقم؟ کی؟ وقتی من خونه مامانم بودم. دلیلی نداره که ما بخوایم بریم توی اتاقت. باشه. پس چرا هیچ کدوم از پیراهنای اشیر دکمه نداره؟ من از کجا بدونم؟ حتما خودت کردی. چرا باید این کارو بکنم؟ من چه میدونم؟